جهان اسلام هیچگاه اجازه نخواهد داد تعرضی به سوریه بشود و رژیم صهیونیستی همونطور که از تجاوزها و دشمنی هایی که در جنگ های 33 روزه، 22 روزه و 8 روزه اخیر داشت پشیمان شد، از این تعرض هم پشیمان خواهد شد. 6 روز از اون حمله میگذره و خیلی از کشورهایی که مدعی آقای جلیلی در پاسخ به سوالی درباره وظیفه کشورهای اسلامی در قبال حمله رژیم صهیونیستی به سوریه گفت این یک هشدار مهم بود، باید از این موضوع که علیه جزی از جهان اسلام هست نسبت به اون واکنش لازم رو داشته باشن. ما معتقدیم امروز پس از بیداری اسلامی یک فرصتی است برای وحدت جهان اسلام حول محور مقاومت و یه آزمون بزرگ است برای جهان اسلام برای اینکه امروز اون نقش تاریخی خودشون رو ایفا کنند. دبیر شورای عالی امنیت ملی کشورمان همچنین نشست گروه‌ها و طیف‌های مختلف سیاسی سوریه دور یک میز را به عنوان تنها راه حل برون رفت از بحران دو ساله این کشور دانست. امیدواریم که هم مردم سوریه هم نظام سوریه بتوانند در یک حرکت ملی، در یک گفتگوهای فراگیر و همه جانبه، آنچنان که شأن و شایسته سوریه عزیز و مقاوم هست، این گفتگوها رو به یک فرجامی برسونند که مطلوب اونهاست. توصیه ما به سایرین هم همین است که راه حل نظامی راه حل سوریه نیست، این فقط موجب صدمات زیاد به مردم سوریه است. پرسش درباره مسائل انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای کشور ما نیز یکی دیگر از محورهای سوالات خبرنگاران از آقای جلیلی بود. دبیر شورای عالی امنیت ملی کشور ما با بیان اینکه جمهوری اسلامی ایران به عنوان عضو ثابت و فعال MPT و آژانس انرژی هسته‌ای از حق خود در استفاده از این انرژی دفاع می کند گفت ایران مخالف اشاعه سلاح‌های هسته‌ای در جهان است و این سوال که چه کسی سلاح‌های هسته‌ای را در اختیار رژیم صهیونیستی قرار داده باید در عرصه بین‌المللی پیگیری شود. آقای جلیلی همچنین درباره ادامه روند مذاکرات هسته‌ای با اعضای 5+1 افزود ایران همواره آماده گفتگوست، اما اعضای 5+1 پس از نشست مسکو 7 ماه است که تاریخ برگزاری جلسات را به تأخیر می‌اندازد. باید از خود اونها سوال کرد که چرا از گفتگوها فرار می‌کنند. آخرین بار برای 28 و 29 ژانویه قرار گذاشتیم، باز هم اونها آماده نشدند. چند روز قبلش اعلام کردند که گفتگوها باز به تأخیر بیفته. به هر حال ما فکر میکنیم اونها بهتره دچار اشتباه محاسباتی نشوند، از گذشته پند بگیرند. آقای جلیلی از پیشنهاد اعضای 5+1 برای ادامه دور جدید مذاکرات در اوایل اسفند خبر داده ابراز امیدواری کرد این بار این کشورها با رویکردی سازنده وارد مذاکرات شوند.